ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. شنونده های ارجمند، با توجه شما محفل ادبی از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل نظام قاسم. چنان که علاقمندان ارجمند شنیدند، در گفتاری از این پیش شاه نو ایران خسرو پرویز و سرلشکری سابق کشور بهرام چوبینه زیدی هم به رزمگاه رسیدند. خسرو از لشکرکشانش نشانه های بهرام را پرسید و چون او را دید طرحی آشتی کشید. و بهرام گفت که یار خویش خواهد او را و سپهدار خویش. ولی بهرام رسم آشتی نپذیرفت و بر شاه جوان بسا سخنهای درشت گفت. دعوای شاهی کرد و فرمان روایی از خورشید تا ماهی. خسرو از اصل خویش یادآور شد که پشت بر پشت شاه ایران بودند و از تخمه دلیران. جرم پدر او هرمزشاه بود که چوبینه بهرام شد و به خویش راه بزرگی کشید. بهرام خسرو را در پدرآزاری گناهکار کرد و یاد آورد که اگر او نمی بود حال ایران از دست لشکری بیشمار ساوشاه چی می شد. خسرو جرم بر بهرام نهاد که نامش را بر درم نوشت و بین او و پدر تخم جدایی کشت. بدین طریق ناخوش گفت و شنیده دایر شد در آن دشت و هر یک پرستیزه و اضطراب‌آلود به قرارگاه خویش بازگشت. امروز با هم ادامه آن داستان پرپرخاش را میشنویم. گوینده ها حاجی اسماعیل پیر محمدزاده، عبدالرشید خوجمقلوف، صباحت قاسم و بنده. پند دادن گردیه برادر خود بهرام را. چو خواهرش بشنید کامد ز راه، برادرش برگشت از پیش شاه. بینداخت آن نامدار افسرش، بیاورد فرمانبری چادرش. بیامد به پیش برادر دوان، دل خسته از درد و تیره روان. بدو گفت ای مهتری جنگجوی، چگونه شدی پیش خسرو بگوی.
گرو از جوانی شود تیز و تند، مگردان تو در آشتی رای کند. به خواهر چنین گفت بهرام گرد، که او را ز شاهان نباید شمرد. نه جنگی سوار نه بخشنده، نه دانا سر یا درخشنده. هنر بهتر از گوهری نامدار، هنرمند باید تن شهریار. چنین گفت داننده خواهر بدوی، که ای تیز هوش مهتری نامجوی. تو را چند گویم سخن نشنوی، به پیش آوری تندی و بدخوی. نگر تا چه گوید سخنگوی بلخ، که باشد سخن گفتنی راست تلخ. هر آن کس که آهوی تو با تو گفت، همه راستی ها کشاد از نهفت. مکن رای ویرانی شهر خویش، ز گیتی چو برداشتی بهر خویش. بر این بر یک داستان زد کسی، کجا بهره بودش ز دانش بسی. که خر شد که خواهد ز گاوان سرو، به گاواره گم کرد گوش از دو سو. نکوهش مخواه از جهان سر به سر، نبود از تبارت کسی تاجور. اگر نیستی این جوان در میان، نبودی من از داغ تیره روان. پدر زنده و تخت شاهی بجای، نهاده تو اندر میان پیش پای. ندانم سرانجام این چون بود، همیشه دو چشمم پر از خون بود. جز از درد و نفرین نجویی همه، گل زهر خیره ببویی همه. چه گویند چوبینه بدنام گشت، همه نام بهرام دشنام گشت. بر این نیز هم خشم یزدان بود، روانت به دوزخ به زندان بود. نپاید جهان ای برادر به کس، نماند جز از نام نیکو و بس. نگر تا جز از هرمز شهریار، کی بود در جهان مر تو را خواستار. چو آن تخت و آن کاله ساو شاه، به دست آمدت بر نهادی کلاه. چو زو نامور گشتی اندر جهان، بجویی همه تخت شاهنشهان. همه نیکویی ها ز یزدان شناس، مباشند در این تاجور ناسپاس. بر عزمی که کردی چنین کش مشو، هنرمند بودی منی فش مشو. به دل دیو را یار گردی همه، به یزدان گنهکار گردی همه. چو آشفته شد هرمز و بردمید، به گفتار آیین گشسپی پلید. چو او را چنان سختی آمد بر اوی، ز برده بیامد پسر کینه جوی. تو را اندران صبر بایست کرد، نبود بنده را روزگاری نبرد. ببایست رفتن بر شاه نو، به کامی وی آراستن گاه نو. نکردی جوان جز برای تو کار، ندیدی دلت جز به از روزگار. تن آسان بودی شاد و بیدار بخت، چرا کردی آهنگ این تاج و تخت. تو دانی که از تخمه اردشیر، بجایند شاهان برنا و پیر. ابا گنج و بالشکری بیشمار، به ایران کی خواند تو را شهریار. اگر شهریاری به گنج و سپاه، توانیست کردن به ایران نگاه. نبودی بجز ساوه سالار چین، که آورد لشکر به ایران زمین. تو را پاک یزدان برو برگماشت، بدی او ز ایران و نیران بکاشت. جهاندار تا این جهان آفرید، بلند آسمان از برش برکشید. ندیدند هرگز سوار چو سام، نزد پیش او شیر درنده گام. چو نوذر شد از بخت بیدادگر، به پای اندر آورد رای پدر. همه مهتران سام را خواستند، همه تخت پیروزه آراستند. بدان مهتران گفت هرگز مباد، که جانی سپهبد کند تاج یاد. که خاک منوچهر گاهی من است، پی تخت نوذر کلاهی من است.
زی تو سام دانم که بود مردتر، نجست این شهی چون نبود بدگهر. چو دستان و چون رستمی پیلتن، نجستند شاهی بدان انجمن. بدان گفتم این ای برادر که تخت، نیابد مگر مردی پیروز بخت. که دارد کفی راد و فری نژاد، خیردمند و روشن دل پرزیداد. ندانم که بر تو چی خواهد رسید، که اندر دلت شد خیرد ناپدید. بدو گفت بهرام کین است راست، بر این راستی پاک یزدان گواست. ولیکن کنون کار از این درگذشت، دل و مغز من پر ز تیمار گشت. اگر مه شوم گردی هم سر به مرگ، که مرگ اندر آید به پولاد ترگ. اگر من شوم خسته از شاه نو، سپاه هم ستانند از او گاه نو. نشانند دیگر کسی را بگاه، دل لشکر از کین او شد سیاه. رای زدن خسرو پرویز با سپهداران و موبدان خود. وزان روی شد شهریار جوان، چو بگذشت شاد از پل نهروان. همه مهتران را ز لشکر بخواند، سزاوار بر تخت شاهی نشاند. چنین گفت که نیک دل مهتران، جهان دیده و کار کرده سران. به شاهی نخستین مرا این سر است، جز از آزمایش نه اندر خور است. به جای کسی نیست ما را سپاس، اگر چند هستیم نیکی شناس. شما را ز ما هیچ نیکی نبود، که چندین غم و رنج باید فزود. نیاکان ما را پرستیده اید، بسی شور و تلخ جهان دیده اید. بخواهم کشادن یکی راز خویش، نهان دارم از لشکر آواز خویش. سخن گفتنی من به ایرانیان، نباید که بیرون برند از میان. کز این گفتن اندیشه من تباه، شود چون بگویند پیش سپاه. من امشب سگالیده ام تاختن، سپه را به جنگ اندر انداختن. که بهرام را دیدم اندر سخن، سوار است اسپ افکن و کارکن. ندیدم خردمنده اندر سرش، نه اندر سری نامور لشکرش. جز از رزم ساون نگوید سخن، همین نو کند روزگاری کهن. همه کودک بی خرد داندم، به گرز و به شمشیر ترساندم. نداند که من شب شب خون کنم، به رزم اندرون ترس بیرون کنم. اگر یار باشید با من به جنگ، چو شب تیره گردد نسازم درنگ. چو شوید به عنبر شبی تیره روی، بیفشاند آن گیسوی مشک بوی. شما برنشینید با ساز جنگ، همه گرز و خنجر گرفته و چنگ. بدان برنهادند یک سر سپاه، که یک تن نگردد ز فرمان شاه. چو خسرو بیامد به پرده سرای، ز بیگانه مردم بپرداخت جای. بیاورد گستهم و بندوی را،
جهان دیده گردوی را. همین کارزاری شبیخون بگفت که با اون مگر یار باشند و جفت. بدو گفت گسته که شهریار، چرایی چونین ایمن از روزگار؟ تو با لشکر اکنون شبیخون کنی، ز دلها مگر مهر بیرون کنی. سپاهی تو با لشکری دشمنند، ابا او همه یک دل و یک تنند. ز یک سو نبیره ز یک سو نیا، به مغز اندرون کی بود کیمیا. از این سو برادر و از آن سو پدر، همه پاک بسته یک اندر دیگر. پدر چون کند با پسر کارزار، بدین آرزو کام دشمن مخوار. نباییست گفت این سخن با سپاه، چو گفتی کنون کار کردی تباه. چونین گفت گردوی این خود گذشت، گذشته همه باد باشد بدشت. توانایی و گنج و کام و سپاه، سری مرد برنا بپیچد زیرا. بدین رزمگاه اندریم شب مباش، ممان تا شود گنج و لشکر بلاش. که من بیگمانم که از این راز ما، و از این ساختن در نهان ساز ما. بدان لشکر اکنون رسید آگهی، نباید که تو سر به دشمن دهی. چو بشنید خسرو پسند آمدش، به دل رای او سودمند آمدش. گزین کرد از آن سرکشان مرد چند، که باشند بر نیک و بد یارمند. چو خراد برزین و گستهم شیر، چو شاپور و چون اندیان دلیر. چو بندوی خراد لشکر فروز، چو نستوح لشکرکشی نیو سوز. چونین نیز هر کس که بود در خورش، نگهبان گنج و سپاه و سرش. برفتند جایی که بالا نمود، که گر جنگ باشد سر آرند سود. تله بود پر سبزه و جای سور، بر آنجا شد و دید لشکر ز دور. برفتند آراسته دل به جنگ، بدان جای کردند گردان درنگ. و آن روی بنشست بهرام گرد، بزرگان لشکر برفتند و خورد. سپهبد بپرسید از آن سرکشان، کی آمد ز خویشان شما را نشان؟ فرستید هر کس که دارید خویش، که باشند یک دل به گفتار و کیش. گر ایشان بیایند و فرمان کنند، و پیمان روانها گروگان کنند. ز گنج من ایشان توانگر شوند، بسان شما پاک مهتر شوند. سپه ماند از برده و اردبیل، و از ارمینیه سوست پی یک دو خیل. از ایشان برزم اندرون نیست باک، چی مردان برده چی یک مشت خاک. شنیدند گردنکشان این سخن، که بهرام جنگاور افکند بون. ز لشکر گزیدند مرد دبیر، سخنگو و داننده و یادگیر. بیامد گو با دل پر ز راز، همی رفت پویان شبی دیریاز. بگفت آنچه بشنید از آن مهتران، بدین نامداران و کنداوران. از ایرانیان پاسخ دون شنید، که تا رزم لشکر نآید پدید. یکی ما ز خسرو نگردیم باز، بترسیم کین کار گردد دراز. مباشید ایمن بدین رزمگاه،
که خسرو شبیخون کند با سپاه. چو پاسخ شنید آن فرستاده مرد، سوی لشکری پهلوان شد چو گرد. شنیده سخنها همه باز گفت، نه بر آشکارا که بر راز گفت. چو بهرام از آن کار آگاه شد، که لشکر مرو را نکوخواه شد. بفرمود آتش برافروختند، به هر جای شمع همی سوختند. شبیخون کردن بهرام چوبینه بر لشکر خسرو و گریختن خسرو پرویز. ز لشکر گزین کرد بهرام شیر، سپاه جهانگیر و گرد و دلیر. چو کردند با او دبیران شمار، سپه بود شمشیر زن 6000. به جنگاوران گفت چون زخم کوس برآید به هنگام بانگی خروس، شما برخروشید و اندر نهید، سران را ز خون بر سر افسر نهید. بشد تیز لشکر به فرمان گو، سه ترکی سرافرازشان پیش رو. بری لشکری شهریار آمدند، جفا پیشه و کیندار آمدند. خروش آمد از گرز و کوپال و تیغ، از آهن زمین گشت و از گرد میغ. همی گفت هر کس که خسرو کجاست، که امروز پیروزی و دست ماست. به بالا همی بود خسرو به درد، دو دیده پر از خون و رو لاژورد. چنین تا سپیده برآمد ز کوه، شد از زخم شمشیر لشکر ستوه. چو شد دامن تیره شب ناپدید، همه رزمگه کشته و خسته دید. به گردن کشان گفت یاری کنید، بر این دشمنان کامگاری کنید. که پیروزگر پشت و یاری من است، کنون زخم و شمشیر کاری من است. بیامد دمان تا بری آن سه ترک، چی ترکان دلاور سه گرگی ستور. یکی تاخت تا پیش خسرو رسید، پرنداوری از میان برکشید. همی خواست زد بر سری شهریار، سپر بر سر آورد شاهی سوار. به زیر سپر تیغ زهرآبگون، بزد تیز و انداختش سرنگون. خروشید کی نامداران جنگ، زمان دیگر کرد باید درنگ. سپاهش همه روی برگاشتند، جهانجوی را خوار بگذاشتند. به بیندوی و گستهم گفت آن زمان، که اکنون شدم زین سخن بدگمان. رسیده مرا هیچ فرزند نیست، همان از دری تاج پیوند نیست. اگر من شوم کشته در کارزار، نماند کسی تاج را یادگار. بدو گفت بیندوی کی سرفراز، جهان را به فری تو آمد نیاز. سپه رفت اکنون تو ایدر مایست، که کس در زمانه تو را یار نیست. به گردوی گفت آن زمان شهریار،
کزیدر بیرو تازیان با تو خار. از این ماندگان بر سواری هزار، وزان رزمگاه آنچه یابی بیار. سرا پرده و دیبه و گنج و تاج، همان برده و بدره و تختی عاج. فراوان به بردن کشیدند رنج، بزرگان بونه برنهادند و گنج. همانگه یکی اژدها فشت و رفش، پدید آمد و گشت گیتی بنفش. پس اندر همی راند بهرامی گرد، به جنگ از جهان روشنایی ببرد. رسیدند بهرام و خسرو به هم، دلاور دو جنگی دو شیری دیژم. چو پیلانی جنگی برآشوفتند، همی بر سری یکدیگر کوفتند. همی گشت بهرام چون شیری نر، سلیحش نیامد بدو کارگر. بر این گونه تا خور ز گنبد بگشت، از اندازه آویزش اندر گذشت. تو خار آن زمان پیش خسرو رسید، که گنج و بنه سوی آن پل کشید. چو بشنید خسرو به گستهم گفت، که ما را کسی نیست در جنگ جفت. که ما 10 تنیم این سپاهی بزرگ، به پیش اندرون پهلوانی سترگ. اگر چند یاور مرا داد فر، چو یاران نباشند پیچیم سر. هزیمت به هنگام بهتر ز جنگ، چو تنها شدی نیست جایی درنگ. همی راند ناکار دیده جوان، بدین گونه تا بر پلی نهروان. پس اندر همی راند بهرام تیز، سری پر ز کینه دلی پر ستیز. چو خسرو چنان دید بر پل بماند، جهان دیده گستهم را پیش خواند. بیارید گفت این کمانی مرا، به جنگ اندرون ترجمانی مرا. کمانش ببرد آنکه گنجور بود، بر آن کار گستهم دستور بود. کمان برگرفت آن سپهداری گرد، به تیر از هوا روشنایی ببرد. همی تیر بارید همچون تگرگ، به یک چوبه با سر همی دوخت ترگ. پس اندر همی تاخت بهرامی شیر، کمانی به چنگ اژدهای بزیر. به دست اندرون جز کمانی نداشت، بر آن اسب برگستوانی نداشت. چو خسرو چنان دید برگشت شاد، دو زاغی کمان را به زه برنهاد. یکی تیر زد بر بری بارگی، که شد کاری آن باره یک بارگی. پیاده سپهبد سپر برگرفت، به بیچارگی دست بر سر گرفت. یلان سینه پیش اندر آمد چو گرد، جهانجوی کی داشت او را به مرد. همان در زمان اسپی وی را بخست، پیاده یلان سینه از پل بجست. سپه بازگشت از پلی نهروان، هر آن کس که بودند پیر و جوان. چو بهرام برگشت خسرو چو گرد، پلی نهروان سر به سر پاره کرد. همی راند غمگین سوی تیسفون، پر از درد دل دیدگان پر ز خون. دری شارسان را
به آهن ببست، به انبوه اندیشگان در نشست. زهر برزن مهتری را بخواند، به دروازه بر پاسبانان نشاند. گریختن خسرو به روم و کشته شدن پدر او هرمزد. وزان جایگه شد به نزدی پدر، دو دیده پر از خون و خسته جگر. چو روی پدر دید بردش نماز، همه بود پیشش زمانی دراز. بدو گفت کان پهلوانی سوار، که او را گزیدی تو ای شهریار. بیامد چو شاهان که دارند فر، سپاهی بیاورد بسیار مرد. بگفتم سخن هرچه آمد ز پند، بدو بر نبود پند من سودمند. همه جنگ و پرخاش بود کام اوی، که هرگیز مبادا روان نام اوی. بنا کام رزمی گران کرده شد، فراوان کس از اختر آزرده شد. ز من باز گشتند یک سر سپاه، ندیدند گفتی مرا جز برا. همی شاه خواندند بهرام را، ندیدند از آغاز فرجام را. پسی من کنون تا پل نهروان، بیاورد لشکر چو کوهی روان. چو شد کار بی برگ بگریختم، بدامی بلا در نیاویختم. نگه کردم اکنون به سود و زیان، کی باشند یاور مگر تازیان. گریدون که فرمان دهد شهریار، سوارانی تازی بیارم بکار. بدو گفت هرمزد بدین رای نیست، که اکنون تو را پای بر جای نیست. تو را رفتن آنجا جز از رنج نیست، که آنجا سلیحی تن و گنج نیست. نباشند یاور تو را تازیان، چو از تو نیابند سود و زیان. نبندند دل در نژاد تو نیز، به دشمن سپارندت از بهر چیز. بدین کار پشتی تو یزدان بود، هم آواز تو بخت خندان بود. چو بگذاشت خواهی همی مرز و بوم، از ایدر برو تازیان تا برون. سخنهای این بنده چاره جوی، چو رفتی یکایک و قیصر بگوی. بجای که دین است و هم خواست است، سلیح و سپاهی وی آراست است. فریدونیان نیز خویشی تواند، چو کارت شود سخت پیشی تواند. چو بشنید خسرو زمین بوسه داد، بسی آفرین ها برو کرد یاد. و بیندو و گردو و گستهم گفت، که ما با غم و رنج گشتیم جفت. بسازید و یکسر بنه برنهید، برو بوم ایران به دشمن دهید. بگفت این و از دیده آواز خواست، که ای شاه نیک اختری داد راست. یکی گرد تیره برآمد ز راه،
درفشی درفشان میانی سپاه. چو بشنید خسرو همانگاه زود، به اسپ اندر آمد به کردار دود. برون رفت تازان به مانند گرد، درفش پسی پشت او لاژورد. درفش کجا پیکرش اژدهاست، که چوبینه بر نهروان کرد راست. بپیچید یال و برو روی را، نگه کرد گستهم و بیندوی را. همی راندند آن دو تن نرم، خروشید خسرو به آواز گرم، که ای ناسزایان چه پیش آمده است، که بدخواهتان همچو خویش آمده است. وگرنه چنین نرم راندن چراست، که بهرام نزدیک پشتی شماست. بدو گفت بیندوی که شهریار، دلت را به بهرام رنجه مدار، که او گرد ما را نبیند برا، که دور است از ایدر درفشی سیاه. چنین است یارانت را گفتگوی، که ما را چنین تاختن نیست روی. که چوبینه آید به ایوان شاه، همانگه به هرمزد دهد تاج و گاه. نشیند چو دستور بر دست اوی، به دریا رسد کارگر شست اوی. به قیصر یکی نامه از شهریار، نویسد که این بنده نابکار، گریزان برفته است از این مرز و بوم، نباید که آرام گیرد برو. هر آنگه که او خویشتن کرد راست، نژندی و کژی از این بهر ماست. چو آید بدان مرز بندش کنید، دلی شادمان پرگزندش کنید. بدین بارگاهش فرستید باز، ممانید تا گردد او سرفراز. ببندند هم در زمان پای شاه، فرستند گریان بدین بارگاه. چو بشنید خسرو دلش خیره گشت، ز گفتار ایشان رخش تیره گشت. چنین داد پاسخ که از بختی بد، سزد زین نشان هرچی بر ما رسد. سخنها دراز است و کار درشت، به یزدان کنون باز هشتیم پشت. براند اسپ و گفت آنچه از خوب و زیشت، جهاندار بر تارک ما نبیشت. بباشد نگردد به اندیشه باز، مبادا که آید به دشمن نیاز. چو او برگذشت آن دو بیدادگر، از او باز گشتند پر کینه سر. ز راه اندر ایوان شاه آمدند، پر از رنج و دل پرگناه آمدند. ز در چون رسیدند نزدیک تخت، زه از کمان باز کردند سخت. فکندند ناگاه بر گردنش، بیاویختند آن گرامی تنش. شد آن تاج و آن تخت شاهنشهان، تو گفتی که هرمز نبود در جهان. چنین است آیین گردنده دهر، گه نوش بار آورد گاه زهر. اگر مایه این است سودش مجوی، که در جستنش رنجت آید بر اوی. چو شد گردش روزی هرمز به پای، تهی ماند آن تخت و فرخنده جای. همانگاه برخاست آواز کوس، رخی خونیان گشت چون سندروس. درفش سپهبد همانگه ز راه، پدید آمدند در میان سپاه.
جفا پیشه گستهم و بیندوی تیز، گرفتند از آن گاه راهی گریز. چنین تا به خسرو رسید این دو مرد، جهانجوی چون دیدشان گشت زرد. بدانست کایشان دل پر ز راز، چرا از جهاندار گشتند باز. بر رخساره شد چون گل شنبلی، نکرد آن سخن بر دلیران پدید. بدیشان چنین گفت از شاهراه، بگردید کآمد به تنگی سپاه. بیابان گزینید و راه دراز، مدارید یکسر تن از رنج باز. شما محفل ادبی را از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی شنیدید. تهیه‌گر خیرالله ابراهیم، منظم آواز معرفت خالق، صدابردار برنای نظام. شاد و پیروز باشید.